خب چه تمرین ایراد دارین؟ تمرین که داشتیم ایراد دارین؟ اونا رو بگیم. چیا بوده؟ نتونستین حل کنین؟ اس یکی اس بوتل اس بوتل تابه گفته بودید با تابه بنویسید اینا درسته؟ پس یه با تابه چی بنویسیم؟ دفترچه تلفن بود ها؟ درسته؟ دفترچه تلفن خب دیگه چی؟ آره دیگه چیزی که ایرادش الان میخوام حل کنم چی؟ یه عدد؟ او توان درسته؟ تونستیم بنویسیم یا نتونستیم بنویسیم؟ نشو؟ یه عدد به توان و یکی برسیم نوشین شما دیگه چی ها بود تمرین؟ که نتونستی؟ مخصوم علی؟ اینو کیا نوشتم؟ عدد اولین هم نوشتین یا نه؟ خیلی خوب ما ریترن رو بهتون گفتیم یا نه؟ ریترن نگفتیم اصلا ریترن رو توضیح ندیم درسته؟ خب چیزی که ما امروز با صحبت کنم در اون تو با ریترن یعنی تمرین که دادم مربوط به ریترن هستش خیلی خوب متوجه شدم خب من ریترن اول بگم بعد تمرین رو با ریترن براتون حل میکنم بدون ریترن نمیشه با ریترن چیه؟ راحت تر میشه ببینید توابعی که ما تاله نوشتیم خروجی برگشت نمیداد خروجی برگشت میداد یا نه؟ خروجی برگشت نمیده فقط تابع همونجا چیه؟ برامون کار انجام میده ممکنه تو متغیرها مقدار رو قرار بده ممکنه مقدار قرار نده خب یه مثال میزنیم در مورد اینت مین صحبت کردیم نیم مصابه مین صحبت کردیم یا نه اینو گفتم بهتون اینو گفتیم این جی می نویسیم گفتیم این نیسیم ای نیم مصابه چی؟ مصابه مین بله مثل اینت مین اینجا من میام چیکار میکنم؟ میام میگم که مثلا یه تابع تعریف میکنم به اسم بر جفتش دن داریم اینجا تابع می نویسم مثلا به اسم اسکوئر ایکس دفع اسکوئر اوکی اینجا میام میگیم آقا x مساویه x به توان دو پرینت x درسته اینجا چی میگم اینجا میام میگم مثلا a مساویه 5 پرینت a اسکوئر آ پرینت آ درسته؟ برای اینکه معلوم بشه اینجا میگم آقا مثلا داخل چی این کار داریم انجام میدیم؟ داخل اسکوئر داریم این کار داریم انجام خب میتونیم بگیم خروجی چی میشه؟ خب آ میشه 5 چی چاپ میکنه؟ 5 5 میاد اینجا میشه 25 چی رو چاپ میکنه 25 دوباره برمیگرده اینجا چی میشه
وقتی برمیاره چه اتفاق میفته براش؟ دوباره همون 5. در از چیه؟ در از من آره که میفرستم میاد اینجا، اصلا هم میگم کال بای ولیو میشه، مقدار آ تغییر میکنه، همینجا تغییراتش میمونه. از این که میاد بیرون دیگه تغییراتش حفظ نمیشه. قد شدین همه؟ پس ببینید وقتی آ رو میفرستیم میاد اینجا یه متغیر جدید میسازه به اسم x، x به توان 2 میبره، ولی وقتی از این خارج میشیم آ همون 5 میمونه. اصلا ربطی به اسمم نداره، شما اصلا اسم اینو بذارید x. اجرا بکنیم ببینیم چه اتفاق میفته. بازم همون داستان شد، دیدین فرقی نمیکنه، حالا چه اسمش آ باشه چه اسمش چی باشه، x باشه. خب ما برای اینکه مقدار رو برگردونیم، حالا چه اینجا باشه، مثلا میگم آقا بیا ریترن بکن چی رو، ریترن بکن x رو، درست میگم؟ بعد اینجا اسکوئر آ که می‌نویسم، می‌نویسم آ مساویه. حالا ممکنه داخل آ بریزم، ممکنه اصلا بریزم داخل ایگره، داخل هر چیزی. اون مقدار رو چکار میکنم؟ برگشت میدم. الان مقدار چند شد؟ مقدار 25. حالا من یه مقدار ریاضی تر به این نگاه میکنم. اینو مثلا من ور میدارم از اینجا، به جای این x چی می نویسم؟ نویسم x به توان 2، درسته؟ تو پیل کردنش برای من چیز نیسته که برای من به درد من نمی پاره کرد. وقتی میره داخل برمیارده این تو ریاضی اگه یادتون باشه مساویه چنین چیزیه، بگیره اگه مساویه x به توانشی 2. الان یه تابه بخوام بنویسم کیوب رو بهم بده، چی باید بنویسم توان 3 رو؟ میام دف چی؟ کیوب، درسته؟ مثلا x چی برمیگردونه؟ ریتن چی؟ x به توان 3، درسته؟ حالا اصلا میگم آقا کیوب آ چی میشه؟ میشه آ به توان 3، بعد به توان 2 میشه، میشه آ به توان 6. آره مثلا میتونستم اینجا بنویسم اسکوئر x ضرب در چی؟ x. یعنی داخل کیوب چی رو فراخوانی میکنم؟ اسکوئر رو فراخوانی میکنم، اسکوئر به توان 2 میرسه، توان 2 رو میذاره اینجا، بعد ضرب در x میشه، میشه به توان چند؟ درسته؟ هیچ فرق نمیکنه. حالا میخوام یه تابه بنویسم یه عدد به توان اون یکی ببرم، میگم دف پاپ، پاو وجود دارم، اسمش رو میذارم پاو آندرلاین یا مای پاو. چیه؟ آره نه کتاب خونه نیستش پاو، پاو اصلا پاو وجود داره، پاو که میذارم دو کلمات چیه؟ کلیدیه. آ و ب خب چی میگم؟ میگم آقا آر مساویه 1، درسته؟ for i in چند دفعه b دفعه چیکار بکن؟ r رو ضرب در چی بکن؟ r رو ضرب در a بکن. من میگیم b دفعه r چند بوده؟ 1 بوده، ضرب در چی بکن؟ a بکن. بعد چی رو ریتن بکن؟ آر رو ریتن بکن. ها
حالا مثلا چی میگم؟ میگم آقا بیا پرینت بخوا، مثلا پا به 3.4 چند نوشت؟ 8 شدی. درسته؟ ببینید 3.4 یعنی چی؟ 4 دفعه آر رو ضرب در آ بکن، آر 1 بوده دیگه، آم 3، یعنی 4 دفعه 3 رو ضرب در عدد 1 میکنه، 4 دفعه 1 ضرب بشه میشه 3 بتون. پس نیستی؟ خب میگیم آقا 4 دفعه 3 رو ضرب بکن، وقتی اینجا میاد مقدار گذاری میشه آ میشه 3، ب میشه 4. بچه شما نمیگه، من نمیدونم متوجه شدی یا نه، ولی بیا با تریسش میکنم برای محض احتیاط. خب آیا از چند شروع میشه؟ آیا از چند شروع میشه؟ بگین رنج بی از چند شروع میشه؟ 0. تا به چند برسه؟ 4. هنوز نرسیده. چی میشه؟ آر 1 بوده دیگه، 1 ضرب به چند میشه؟ 3 میشه. آی دفعه بعد چند میشه؟ میشه 1. هنوز تو رنج 4ه. آر هم الان 3. دوره ضرب داره چی میشه؟ 3 میشه. یعنی آر 3 بوده، ضرب داره 3 میشه. دوره آی اون میشه 2. آر الان 9ه. ضرب داره دوباره 3 میشه. این چند میشه؟ میشه 3. هنوز تو رنج 4ه. این هم ضرب داره 3 میشه. این میشه چند این دفعه؟ 4. این چی میشه؟ دیگه 4 تو رنج 4 نیست. اینو برمیگردونه. اینم عدد 81 که بهمون چی میگه؟ برگشت میده. الان یه تابه میخوام بنویسم. یه عدد بگیره مقسوم علیه عدد برگردونه. دف اسمشو میذارم get div. خب من که مقسوم علیه یه عدد برگردونه چیکار باید بکنیم؟ آیا بنکی بگه؟ من که مقسوم علیه های عدد رو برگردونیم چیکار باید بکنیم؟ آی بنکی هستی یا نه؟ من داره کل پاچه دارم جمعه صبح خام خاک باز هستی؟ هستم جفتشون هست. مثلا من میگم مقسوم علیه 20، مقسوم علیه 20 چی میشه؟ میشه 1 2. به من چند شروع میکنم؟ از 1 شروع میکنم تا خود 20 به تک تک تقسیم میکنم. به هر کدوم که تقسیم شد اونو چکار میکنم؟ وارد اون لیست میکنم. تا وسطش بریم هم میشه. حالا ما دیگه مثلا خنگولانه برخورد میکنم تا آخر، ولی فرمایش شما درست. مثلا یه عدد 1 میلیون باشه تا 500,000 میریم. از 500,000 به بعد مطمئنه تقسیم نمیشه. بعد خود 1 میلیون رو بهش چکار میکنم؟ اضافه میکنم. خب من میام میگم آقا یه لیست درست میکنم. لیستم چی باشه؟ توی باشه. بعد چی میگم؟ بعد میام میگم for i از چند شروع بکن؟ از چند شروع بکن؟ از صفر شروع نمیکنم چون به صفر تقسیم میکنیم دیویژن بای زیرو میده. تا چند؟ تا ایکس به علاوه 1. بعد چیکار بکن؟ بعد چیکار بکن؟ میگیم if اگر ایکس به آی مساوی چند شد؟ صفر شد، الاس پلاس مساوی آی. این چی پلاس مساوی آی؟ به تای لیست اضافه بکن. درسته؟ به اینجا میگم آقا ریتن بکن الاس. ریتن متوجه نشدی؟ خیلی ممنون که صادقانه میگه تو. من میدونم چون درس میدم بچه همه اولش مشکل دارن ریترن. ریترن با پرینت و فرقش رو متوجه نمیشین چه فرقی داره. ریترن میدونین یعنی چه؟ ریترن آقا من به شما میگم آقا شما اگه به من 1 میلیون بدیم من بهتون 2 میلیون برمیگردم. یه وقت من میگم آقا شما 1 میلیون من دادی
من این 1,000,000 رو میخورم یا تشکر از شما میکنم. خب ریترن اولی است، هر جا ریترن شد اون چی که جلوش بوده به اونجایی که اونو فراخوانی کرده برمیگردونیم میبریم زیر اونجا. خب من اگه اینجا گت دیو و صدا میزنم مثلا بهش میگم فرض بکنید 20 20 رو گت دیو رو میبره انجام میده، یه لیست میگیره، بعد اون لیست رو تحویل پرینت میده. اون قبلی هایی که ما میدونیم اینجا خودش رو پرینت میکردیم، اصلا ممکن بود پرینت هم نکنیم. خب اصلا بر میگردونه، حالا ممکن اصلا پرینت بکنه اون که الان بلا من 20 رو نوشتم چی نوشت؟ 1, 2, 4, 5, 10 چی؟ 20. ترس بکنم متوجه شدین چجوری شد یا نه؟ ایکس رو چند میدیم؟ بچه اینجا بگیم من بدونم تو چه وضعیتی هستیم. ایکس رو میدیم 20. الاسمون چی میشه؟ چی میشه؟ توی میشه. آیا چند شروع میشه؟ نه دیگه. آی الان از 1 شروع. 20 به 1 تقسیم پذیر هست یا نه؟ هستش. پس لیستمون چی میشه؟ آی به تهش اضافه میکنه. آی چنده؟ 1. دفعه بعد آی چند میشه؟ میشه 2. 20 به 2 تقسیم پذیر هست؟ بله. 2 رو به تهش اضافه میکنه. دفعه بعد آی میشه چند؟ 3. 20 به 3 تقسیم پذیر نیست. چیزی اضافه نمی کنم. آی میشه چند؟ 4. 20 به 4 تقسیم پذیر هست؟ بله. 4 به تهش چیکار میکنه؟ اضافه مون. دفعات آی میشه چند؟ 5. 20 به 5 تقسیم پذیره؟ 20 به 5 تقسیم پذیره؟ بله. 5 به تهش اضافه میکنه. دفعات آی میشه چند؟ 6. 20 به 6 تقسیم پذیر نیست. کاری انجام نمیده. آی میشه 7. انجام نمیشه. 8. 9. به هیچ کدوم تقسیم نمیشه. چند؟ 10. به 10 تقسیم پذیر هست؟ بله. 10 به تهش اضافه میشه. دوباره آی میشه چند؟ 11. 12. همینجوری میره تا چند؟ تا 19. بعد تقسیم پذیر نیست. آخری چنده؟ 20. چون ما گفتیم تا 21 بره. 20 به 20 تقسیم پذیر، پس 20 هم به تهش اضافه میکنه. بعد اینو برمیگردونه ریترن میکنه LS رو. این LS رو این مقدار رو کجا قرار میده؟ بذاره اینجا. این مقدار رو چیکار کرد؟ گذاشت اینجا. درسته؟ حالا میخوام یه تار بنویسم. یه عدد بگیریم ببینیم اوله یا نه. درسته یا نه؟ بگیم میتونی دیکشنری ریتن بکنی. آره. بعد اونو اونجا بعدا بذار داخل دیکشنری میتونی ترکیب بکنی. نه. میتونی دیکشنری ریتن بکنی. ولی این بعدا اینو کجا بذاری؟ اونجا آره دیکشنری. چی شد؟ شما درگیر مانیتور. الان میبینین یا نه؟ بیام آقا. یه تامین سم به اسم is prime. یه تابه نمیشیم به اسم چی؟ خب چه موقع یه عدد اوله؟ این نه الان ما یه تابه دارم به اسم get div از این استفاده بکنیم. get div ما چی بهمون میده؟ خب مخصوم چه موقع یه عدد اوله؟ تعداد مخصوم علیه‌هاش دوتا بشه. درسته؟ مثلا یک عدد اوله؟ یک عدد اول نیست، از دو شروع میشه. خب من میگم آقا اگر چی؟ اگر get div ایکس الان میگم یه دونه لیست میگه. خب لنش چی باشه؟ لنه مساوی دو بود میتن چی؟ برو else return false. مثلا من اینجا میام یه آقای is prime بیس
تعداد بهمون فالس. حالا به جای 20 می‌نویسم 19. چی داد؟ من اینو میتونستم توی یه خط بنویسم. میگم چی رو ریتن بکن؟ اینو ریتن بکن. این با این برابر. معنی این جمله چیه؟ آیا اندازه اون لیسته تعدادش دوه یا نه؟ یه دو باشه ترو برم یه دونه یه فالس باشه؟ اگه برابر نباشه چی برم میگردونه؟ فالس برم. اوکیه؟ این فورم میتونیم توی یه خط بنویسیم. کلی نمیتونیم توی یه خط بنویسیم. براتون توی یه خط یا قاطی میکنیم. اینو پایینتا مینویسم توی یه خط. همون گتدی. خب. اینا رو پاک میکنم. میام آقا. الاس همون چیه؟ میگیم الاس همون. چی بهش اضافه میشه؟ به الاس همون چی اضافه میشه؟ آی. به چه شرطی؟ آی تو رنج یک تا ایکس به علاوه یک باشه. شرطش چیه؟ میگیم آی تو رنج یک تا ایکس به علاوه یک. اگر ایکس با آی تقسیم شد چی به تهش اضافه بکنم؟ آی رو اضافه بکن. بعد اینو من یه دسته کامنت بکنم ببینم کار میکنی یا نه. ببین کار کرد. نه یه دونه لیست درست میکنم. بعد خیلی بهتر خیلی پیچیده ترش بکنیم. این اصلا میذارمش اینجا. ببینید توی یه خط شد. دیدی؟ آی تو رنج یک تا ایکس بله اگر ایکس وای تقسیم شد چی به تایی لیست اضافه بکن؟ من یه لیست رو داری برمیگم. حالا چه اینجوری؟ چه این شکلی؟ فرقی؟ نمی کنم. الان من میخوام اینا رو بنویسیم. اینا رو حالا این دوتا رو بنویسیم. این ننویسیم. بعدش میخوام یه تاها بنویسی. یه عدد بگیره مثلا میگیره 1000. تمام اعداد اول کمتر از 1000 رو بهم بده. یه عدد بگیره تمام اعداد اول کمتر از 1000 رو بهم بده. چی؟ یه عدد بگیره مثلا 1000 یه میلیون تمام اعداد اول کمتر از اون عدد رو اون بگیر. ما الان یه تابه نوشیم یه عدد میگیره مقسوم علیه ها رو برمیگرده. درسته؟ دوره یه تابه نوشیم تعداد مقسوم علیه ها رو چک میکنه. اگه دو بود میگیم اول. حالا شما چی باید بنویسیم؟ مثلا من میخوام یه تابه بنویسم 1000 تمام اعداد اول کمتر از 1000 بگیر. دونه دونه چک میکنه. اگه اول بود میریزیمش تو لیست. اگه اول نبود تو لیست نمیریزیم. شبیه ندید. درسته یا نه؟ چی میخوام بنویسیم؟ من تابه دارم. این یه تابه دارم به اسم ایسپره. وقتی بهش میدم میگه اول یا اول نیست. درسته؟ حالا میگم آقا دف پرایم. پرایم چی؟ ایکس. چی میگم؟ میگم الاس هم چی باشه؟ توهی باشه. میخوام یه عدد بدم 1000 چک میکنم یک اگه اول بود بده به تایی نیست. دو اگه اول بود بده به تایی نیست. سه اگه اول بود بده به تایی نیست. تا 1000 میگم for i in رنج چند؟ رنج از یک تا چند؟ از یک تا x به علاوه یک. خب چی میشه؟
بگی اگر is prime اگر i اول بود چیکار بکن به تعلیفه این همینه دیگه این همینه نیا کنید منطقی میگفتن اگر تقسیم شد به صفر محصوم علیه ها برمیگردونه اینجا اگر تقسیم شد اگر اول رو تایی نیست اضافه بکن بعد ریتن بکن چی رو؟ LS رو حالا اینجا چیه؟ حالا اصلا بدیم سب یه تانش هم مثل پرایم این هم مفهوم ریترنه این هم مفهوم چیه؟ نه این دو سه پنج هفت یازده سیزده هیجده نوزده میبینی؟ من یه تابع جدید نوشتم به اسم پرایم از این تابع چی استفاده کردم؟ حسابی است من این تابع به ریترن یعنی چی؟ به حد هدف ما اینجا عدد اول نیستش عدد اول یه چیزیه که دبیرستان یاد گرفتیم درسته؟ هدف ما یاد گرفتن ریترنه من میخوام ریترنه براتون جا بندازم من میخوام بگم آقا این که ریترن رو مثلا انجام میدین خب اون چی بهتون برمیگردن بعد از اون من استفاده میکنم من چی میگم حالا اگه میخواستم با یه خط بنویسم چجوری میشه با یه خط بگیم این لیست ما چیه فرمون چیه به تش چی اضافه میشه چه اضافه میشه آن از کجا تا کجا منطقه یه شرط هم داره شرطش چیه درسته آین رنج یک تا ایکس بله به یک آیه چکا بکنم به تایش اضافه میشه ببین نگاه کن چرا نمیتونیم باید تابع بنویسیم میتونیم باید تابع بنویسیم ما میگیم توابع باید کوهرنت بالایی داشته باشن کوپلینگ پایین داشته باشن کوهرنت بالا کوپلینگ پایین یعنی چی؟ یعنی چی؟ ببین انگار مثلا من به شما میگم که آقا یه دستگاه داریم پرینتر یه دستگاه هم داریم اسکنر درسته؟ شما دیدین یه دستگاه هم پرینتر اسکنر دیدین یا نه؟ هستش توی دور میگیم این دستگاه کوهرنتش پایینه یعنی چی؟ یعنی دوتا ماژول رو توی یه دونه ماژول قرار دادن دیده باشه این دستگاه ها مثلا یه دیر عمل میکنه یا مثلا کارهای زیاد کارهای خوبی نمیشه مثلا یه پرینتر کوچیک میبینی مثلا ارزون تر نه ولی مثلا پرینت میگیره کار خوب انجام میده خب ما میگیم آقا یه تابع یه کار انجام میده دو تا کار انجام نده از طرفی هم توابع بتونیم یه اتصال خیلی کم با هم داشته باشیم به ما میگیم کوپلینگ یعنی کوپلینگ تا جایی که ممکنه کوچیک باشه شما الان یه تلویزیون مثلا میارین رادیو تلویزیون و وسایل برقی همه رو وقتی میخوام به برق شهری وصل بکنه یه دو شاخه است درسته؟ اون دو شاخه برق رو مثلا برق رو اصطلاحا ریترن میکنه به اون تلویزیونه تلویزیونه چی به شما ریترن میکنه؟ تصویر رو برمیگردونه خب؟ اون کوپلینگش دو شاخه هستش کوپلینگ چیه؟ پایینه یعنی مثلا قرار نیست مثلا من تلویزیون رو مثلا وصل کنم هزار تا ماژول دیارم میرم دستکاری بکنم اگه مثلا من ماشینای مثلا ماشینایی که دند اتومات هم با ماشینایی که اتومات نیستن کوپلینگ کدوم بالاتره اینا که اتومات نیستن شما برای اینکه مثلا ماشین رو اندازی بکنه مثلا کلاج و نمیدونم
پدال گاز اینا رو باید همزمان باید در نظر داشته، دنده رو باید در نظر، ولی اونا کوپلینگش چیه؟ کمتره. حالا مثلا همین کوپلینگ مثلا 50 ساله چجوری میشه سوار ماشین میشی؟ سوار میشه میگه برو یه کجا برم، میگه مثلا برو یه دور بزنیم ببینیم، حالا فکرتون هم میره دور میزنه برم. خب کوپلینگ میاد پایین، هوا به همینه، میخوایم اینا رو که صدا میزنیم وابستگی به هم دیگه کمتر باشه، ولی اون چیزی که میخوایم به اون برگردونه. خب این الان همون تابع پرایم شد، این تابع، این تابع پرایم، این تابع ایست پرایمه. خب امروز دور بد بیاری تو. الان میدونید چی میخوایم بنویسیم؟ به یه عدد میخوام از این استفاده بکنم، میتونیم بنویسیم اونو یا نه. به عدد میگیم عدد کامل. چه عددی عدد کامله؟ عددی که خودش و مجموع مقسوم علیه هاش برابر میشه. مثلا 6 عدد کامله، مقسوم علیه 6 چیه میشه؟ 1, 2, 3, 6. 6 که جمع نمی کنیم، چون هیچ عددی اینجوری کامل نمیشه. 1 به 2 به 3 میشه چند؟ 6. یعنی مقسوم علیه 6 به غیر از آخریه میگیم عدد کامل. 1, 2, 3 رو هم جمع میکنم میشه 6. خب این همینو شبیه همین شما پرایم گت دی رو بنویسین حتما. حالا ایس پرایم رو، پرایم رو ننویسین ایراد نداره. میخوام یه تا بنویسین، یه عدد بگیره بگه کامل یا نه، شبیه چیه؟ شبیه پرایم. منتها به جای اینکه تعداد مقسوم علیه ها رو محاسبه بکنیم چی باید محاسبه بکنیم؟ جمع مقسوم علیه ها به غیر از آخری. یه مثلا املاک برادران نظری مثلا به غیر از علی باشون شریک نشده. یه عدد میگیریم بخوام ببینیم عدد کامل یا نه. به چه عددی میگیم عدد کامل؟ مقسوم علیه هاشو به دست میان، تعداد مقسوم علیه هاشو. خب مقسوم علیه هاشو با لیست برمیگرده جمع میکنین به غیر از آخری. اگه با خودش برابر شد میگیم عدد اوله. بعدش میخوام یه تابع دیگه بنویسین، یه عدد بگیره تمام اعداد کامل کمتر از اون عدد رو برگردونه، مثل این پرایمه. تمرین خونه میخوام باشه، میخوام الان بنویسین، فرق نمیکنه. جمعش بکنم، مقسوم علیهش رو بگیره جمع بکنم به غیر از آخری. الان بنویسین یا خونه بنویسین فرق نمیکنه. ها میتونی الان بنویسین. میتونین الان بنویسین، چون بعدش یه چیزیه میخوام بگم. اینو بنویسین، بعدش یه مفهوم میخوام توضیح بدم. گفتم که مثلا مینویسم دف is complete، درسته؟ چه موقعی عدد اوله؟ بگین اول چی رو به دست میارم؟ 6 به هم میدین، get div مقسوم علیه هاش میدین. اینجا میسام دو نقطه منهای یک، دو نقطه منهای یک یعنی چی؟ به آخر نده به هم، آخر به هم نده. بعد اینو چیکارش بکن؟ جمعش بکن. آره من نمیخوام اونو تغییر بدم که، چون داره یه جدی کارش رو داره انجام میده، بعد همه اونو آره. ولی ما ببینیم یه تابه رو مثلا وقتی میگیم get div بعد خود بیستم، یعنی الاز مفهومی یه چیزی تعریف میکنم، بعد همونو باید برگردیم دست رو نزنیم باز بهتر. این مساوی چی باشه؟ مساوی x باشه، درسته؟ get div x به غیر از آخری مجموعش مساوی چیه؟ x. این میشه مثلا میگم آقا is complete، is complete چی؟ 6. چی نوشت؟ تو رو نوشت. حالا
میام میگم حالا شبیه این تعریف میکنم مثل این پرایمه مثل این پرایم چی میگم؟ اسمشو میذارم کامپلت توی کامپلت میام آقا آی این رنج از یک تا ایکس برداری اگر چی بود؟ اگر عدد چی بودش؟ اگر عدد کامل بود به تای لیستمون چیکار بکن؟ اضافه بکن. حالا اینجا میگم آقا کامپلت چند مثلا؟ 1000 6 28 496 اوکی مثلا گت دیو 28 رو چک بکنیم گت دیو 28 شمده 14 و 7 و اینکه میشه 7 7 و 7 میشه 14 دو تا 14 تا میشه چقدر 28 خب حالا یه نکته رو میخوام اینجا بگم این یه تیکر حالا انتظار ندارم الان متوجه بشین ببینید من میام یه چند تابع می‌نویسم یه تابع اینجا می‌نویسم به اسم کلی یه تابع می‌نویسم به اسم چی؟ تابع کلی اوکی اینجا یه F بهش میدم چی دادم بهش؟ یه F دادم به جای is complete چی میذارم؟ میذارم F درسته؟ به جای is complete چی نه؟ گذاشتم حالا کامپلیت رو میدید چی مینویسم؟ میگم بیا ریترن بکن کلیه x و چی؟ is complete الان من وقتی کامپلیت صدا میزنم میاد کلیه x و is complete صدا میزنه is complete به جای چی قرار میگیره؟ f ببینیم کار میکنه یا نه کار کرد دوباره میام اینجا is prime کوش prime یادتونه این prime هست ها اینجا میگم بیا چی رو ریترن بکن بگین کلیه چی x و چی میام دفعه میگم بیا prime هست. افه یه تابه است ببین نیا کن من اینجا میگم بیا پرایم 1000 رو صدا بزن پرایم 1000 چی رو صدا میزنه؟ کلیه ایکس و ایس پرایم رو صدا میزنه بعد ایس پرایم میاد جای چی قرار میگیره؟ اف بعد اینجا به جای این چی میشه؟ میشه ایس پرایم یعنی یه تابه رو با عنوان آرگومان دارم میفرستم داخل یه تابه دیگه متوجه شدین چه اتفاقی افتاد؟ تابه کلی آی از یک وظیفه‌شونه از یک تکس برلوی یک و اگر اف آی برقرار باشه داخل یه لیست اضافه میکنم اف چیه؟ اف اگه پرایم باشه آره اگه پرایم باشه اعداد اول هم میده چی؟ این کامپلیته اگه نادیه من مثلا بیام بگم کامپلیته بیام بگم مثلا کامپلیته 1000 رو بهم بده این میاد چی رو صدا میزنه؟ کلیه x رو is complete صدا میزنه بعد is complete به جای چی قرار میگه؟ به جای f قرار میگه اعداد کامل کمتر از 1000 حالا مثلا میگم ها مثلا من میخوام اعدادی که مثلا به 7 تقسیم پذیرن رو بگیره درسته؟ میام چیکار میکنم؟ اعدادی که به 7 تقسیم پذیرن بگیم میگم دف مثلا میام چی؟ میگیم دیو 7 دیو 7 چی میشه؟ میگیم چی رو برگردو؟ آیا x به 7 تقسیم پذیر هست یا نه؟
درسته؟ حالا میگم اعدادی که مثلا یه عدد بگیره اونا که تقسیم بر هفتن رو به اون برگردونه. دف دیو هفته مثلا S. خب میگیم چی رو برگردون؟ ریترن کلیه ایکس رو چی؟ دیو هفت. اعداد کمتر از هزاری که به چی تقسیم پذیرن؟ به هفت تقسیم پذیرن. درسته؟ یه تابه رو داخل یه تابه ایده دارم چکار میکنم؟ دارم صدا دارم میزنم. ولی گفتم حالا فعلا اینو اجباری به این چیه؟ نیست.